سلام، مریم خلیلی هستم. خوش اومدید به کارگاه خودتون، کارگاه پارسین. به قسمت دوم از سری ویدیوهای آموزشی ساخت قالب گچی گوری خوش اومدید. اگر ویدیو قبلی رو نگاه نکردید، من لینکش رو این بالا میذارم. حتما قسمت اول رو نگاه کنید، به خاطر اینکه این ویدیوها پشت سر هم گرفته شده و لازمه این قسمت از ویدیو اینه که شما پیش نیازش که قسمت اول هست رو حتما نگاه کرده باشید. پس برای ادامه مسیر با ما همراه باشید. خب حالا شروع میکنیم. این دهنه هایی رو که به عنوان قیف ریخته‌گریمون در نظر گرفتیم توی قالب، شروع میکنیم با گل این قیف هامون رو به دهنه گوری میچسبونیم. حتما بعد اینکه این قیف رو روی دهنه ثابت کردید، کناره هاشو درزش رو هم با گل بپوشونید. بعد به کمک ابر خیس تمیز میکنیم گوریمون رو. خب حالا به کمک ماژیک سیدی، چون رنگش نمیره، شروع میکنیم گوریمون رو با یه خطی که از وسطش رسم میکنیم به دو قسمت تقسیم میکنیم. خب حالا سطح کارمون رو میذاریم. فقط حواستون باشه که میزتون از قبل تراز شده باشه حتما. بعد شروع میکنیم به کمک روغن آب صابون، همون روغن جدا کنندمون هست در واقع، همه قسمت هاش رو به این روغن آغشته میکنیم با استفاده از قلم. این روغن جدا کننده رو چند دست به همه قسمتاش بزنید. بین هر دستم 1 دقیقه تا 2 دقیقه استراحت بدید تا خودش رو بگیره، بعد دست بعدی رو بزنید. پس من چند دست اینو روغن بزنم، بعدش برمیگردم پیشتون. حالا یه مقدار گل برمیداریم، روی دستمون نرمش میکنیم، با آب روی سطح کارمون قرارش میدیم. بعد گوریمون رو به صورت افقی فیکسش میکنیم روی کار. یه نکته که خیلی اهمیت داره اینه که شما با استفاده از خطکش چک کنید، ببینید فاصله این خط که روی گوری انداختیم، در واقع فاصله این خط تقسیم تا سطح کارمون باید در دور تا دور گوریمون به یک اندازه باشه. خب حالا که این فیکس کردیم، چون به گوریمون دست زدیم، یک بار دیگه محض احتیاط از این روغن جدا کننده به همه قسمتاش میزنیم. ما اگه میخواستیم مدل سازیمون رو با گل انجام بدیم، دور تا دورش تا این خط تقسیممون باید گل رو میذاشتیم و سطحش رو کاملا صاف و یک دست میکردیم. ولی با گچ این امکان براتون فراهمه که وقتی با گچ مدل سازی میکنید، کاملا سطح صاف و یک دست رو بهتون میده و نمیخواد که شما ساعت رو درگیر صاف کردن سطحش باشید. حالا شروع میکنم به بستن این چارچوب ها. چارچوب ها رو من جوری میبندم که بالا و پایینش باید بچسبه. قسمت های بغل رو جوری میذارم که فاصلش از برجسته ترین جا تقریبا برابر 3 باشه. سعی کنید از سمت بالا قشنگ نگاه کنید و این فاصله رو قشنگ در بیارید. من چون میخوام خطی رو که علامت زدیم ببینم موقع دوغاب ریزی، چون اینی که الان داریم درست میکنیم در واقع یه پس قالبه که بعداً اینو میندازیم دور، به خاطر همین از دیواره های کوتاه استفاده میکنم که این خط تقسیم رو روی گوری ببینم. حالا بعد اینکه اندازه رو مشخص کردیم، با یه گیره اونها رو فیکس میکنیم. اگر تا الان عضو کانالمون نشدید، حتما کانالمون رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو روشن کنید تا از آموزش‌های بعدیمون جا نمونید و حتما کانالمون رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. حالا دوغابمون رو آماده میکنیم، در واقع ملات گچیمون رو به کمک یه قیف اون رو میریزیم، در حدی میریزیم که به اون خطای تقسیممون برسه. به کمک این خطکش حباباشو میارم رو که از بین بره.
حالا بهش استراحت میدیم تا کاملا گچ خودش رو بگیره. بعد اینکه تب کرد و شروع کرد به سرد شدن، بعد اینکه کامل سرد شد، چارچوب ها رو ازش جدا میکنیم. پس زمانی که کامل گچ خودش رو گرفت برمیگردم پیشتون. الان دیگه گچمون کاملا سرده، پس وقتشه که این چهارچوب ها رو جدا کنیم. خب حالا شروع میکنیم به تمیز کردن گچمون. این کنارهاش رو، اضافاتش رو میگیریم. این کنارهاش رو با کمک ابزار مرتب میکنیم تا کارمون در بیاد. از خیلی آهسته این رو در میاریم و مواظب باشید. یه مقدار گچ اینجا، هر جایش که میبینید گیر داره اون قسمت رو دوباره با ابزار سعی کنید باز کنید گیراشو. به این حالت قوریمون رو در آوردیم. دهنش اینو زیر کارن، اونقدری اهمیت نداره. این کاری که الان درست کردیم پس قالبه، ما فقط به این سطح رویش احتیاج داریم. حالا شروع میکنم این لبه ها رو تمیز میکنم. با سنباده کامل تمیزشون میکنم. سنباده‌تون رو میتونید خیس کنید که راحت تر سنباده بکشید. فقط این لبه‌ش رو سعی کنید بکشید و این سطحش رو صاف کنید. اون قسمت هایی هم که اگه ضربه خورد بهش و خراب شد اصلا نگران نباشید. این ابزارتون رو به آب بزنید، با پودر گچ قاطی کنید، روی کارتون بکشید. برای این قسمت خیلی وقت بذارید که حتما صاف و یک دست بشه، چون بعد از این دیگه میخوایم قسمت های اصلیش رو درست کنید و هر چقدر این پس قالبتون رو الان تمیز کنید اون قالباتون همونقدر تمیز در میاد. حالا میخوام 2 تا براش پین در نظر بگیرم، یکی این سمت و یکی این سمت. شما هم میتونید با قاشق چایخوری که کوچیک باشه، هم که با این ابزارهای کاهنده به این صورت اینجا پین ایجاد کنید. یه پین هم تو این قسمت درست میکنم. باز اون جاهایش که لازمه رو سنباده بزنید، چون هر ردی روی این باشه روی قالبتون هم میاد. خود قوریمون رو هم تمیز میکنیم. بعد اینکه اینو تمیز کردیم این رو سر جای خودش کاملا فیکس میکنیم. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید. حتما این آموزش رو تمرین کنید و اگر سوالی یا ایرادی داشتید از طریق لینک های ارتباطی که توی دیسکریپشن براتون گذاشتم برای ما ارسال کنید. پس تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.